درود به همراهان همیشگی لنز پلاس. امروز به سراغ داستان جذاب و غم‌انگیز کریستوفر مک‌کندلس میریم. جوانی که تصمیم گرفت از شهر و تمدن فرار و زندگی در طبیعت وحشی آلاسکا رو تجربه کنه. اما این تصمیم اون رو به مسیری نامعلوم و خطرناک کشوند. با ما همراه باشید تا ببینیم چطور زندگی اون به یک داستان الهام بخش و در عین حال غم‌انگیز تبدیل شد. در تاریخ 6 سپتامبر 1992 میلادی، گروهی شکارچیان در مسیر استامپید نزدیک هیلی آلاسکا به یک اتوبوس شهری رها شده برخوردن. با تصور اینکه این اتوبوس میتونه پناهگاه مناسبی برای شب باشه، وارد اون شدن. اما به سرعت از بوی بسیار بدی که داخل اتوبوس رو پر کرده بود، مجبور به ترک اتوبوس شدند. شکارچیان با پلیس محلی تماس گرفتند که پس از بازرسی اتوبوس بقایای مردی رو پیدا کردند که بعداً به عنوان کریستوفر مک‌کندلس شناسایی شد. فردی با زندگی جذاب و میراثی که دهه‌ها پس از مرگش ادامه داره. کریستوفر مک‌کندلس در 12/1968 میلادی متولد شد. از سنین پایین پسری باهوش و پر انرژی بود. اون بسیار مطالعه می‌کرد و ادبیات مورد علاقه‌اش داستان‌های جک لندن و مارک توین بود. ماجراجویی در طبیعت تمی مشترک بین این کتاب‌ها بود و بخش بزرگی از زندگی کریستوفر رو تشکیل میداد. از سن 8 سالگی در پیاده‌روی‌ها و اردوهای چالش برانگیزی شرکت می‌کرد که برای کودکان 2 برابر سن اون مناسب بود. اگرچه بخشایی از کودکی اون شاد بود، اما رابطش با والدینش خوب نبود. خواهر و برادرش گزارش میدن که پدرش الکلی خشنی بود و اغلب توی خونه خشونت فیزیکی وجود داشت. والدین کریستوفر این ادعاها رو رد می‌کنن. اما حتی بدون در نظر گرفتن این خشونت خونگی، کریستوفر اغلب با والدینش در تضاد بود. اون از روش‌های مادی گرایانه اونها بیزار بود و احساس می‌کرد که دیدگاه اونها برای زندگیش محدود کننده است. کریستوفر نمی‌خواست زندگی راحت و طبقه متوسطی که والدینش برای اون برنامه ریزی کرده بودن رو تجربه کنه. کریستوفر میخواست راهی معنادارتر برای زندگی خودش پیدا کنه. کریستوفر در 22 سالگی مصمم بود که از خونه دور بشه. پس از فارغ التحصیلی از دانشگاه در جورجیا با نمراتی عالی، بالاخره این برنامه رو به اجرا گذاشت. بدون اینکه به کسی بگه قصدش چیه، بیشتر پسندازش حدود $24,000 رو به خیریه آکسفام اهدا کرد و مقدار کمی پول نقد براش باقی موند که اون رو در ماشینش که یک داتسون زرد محبوب بود بسته بندی کرد و سفر جاده خودش رو در سراسر کشور آغاز کرد. در طول 2 سال بعد، کریستوفر از جایی به جای دیگه مهاجرت می‌کرد و از زندگی آزاد و ماجراجویی لذت می‌برد. اون در یک سیل ناگهانی ماشینش رو از دست داد و مجبور شد از طریق هیچ هایکینگ به سفرش ادامه بده. چند ماهی رو در یک مزرعه کار کرد و سپس دوباره به جاده بازگشت. اون با قایق در امتداد رودخانه کلرادو تا مکزیک سفر کرد و سپس وقتی تلاش کرد به صورت پیاده به ایالات متحده برگرده، به طور موقت دستگیر شد. در طول این سالها کریستوفر با پول بسیار کمی زندگی می‌کرد. اون اغلب برای غذا از طبیعت برداشت می‌کرد و با پنهان شدن در قطارهای باربری سفر می‌کرد. اون معمولاً کمک‌های دیگران رو رد می‌کرد و ترجیح میداد به منابع خودش متکی باشه، حتی اگه این باعث سختی‌های زیادی براش میشد. اون بارها تأکید کرد که میخواد از جامعه و تمدن فرار کنه و زندگیش رو در طبیعت به طور کامل تجربه کنه. توی این دوره با نام مستعار الکساندر سوپرتراپ شناخته میشد. توی دفترچه‌اش توضیحی در مورد هویت جدیدش نوشته بود: 2 سال روی زمین قدم زده، نه تلفن، نه استخر و نه حیوانات خانگی و نه سیگار. آزادی نهایی. یک مسافر زیبایی شناس که خونش جاده است. از آتلانتا گریخته، نباید برگرده چون غرب بهترینه و حالا پس از 2 سال پرسه زنی آخرین و بزرگترین ماجراجویی میاد. نبرد نهایی برای کشتن موجود دروغین درون و به پایان رسوندن پیروزمندانه انقلاب معنوی. 10 روز و شب قطارهای باربری و هیچ هایکینگ اون رو به شمال بزرگ سفید رسونده. دیگه نمیخواد توسط شهر و تمدن مسموم بشه. فرار میکنه و به تنهایی بر روی زمین راه میره تا در طبیعت
گم بشه. طبیعتی که کریستوفر به اون اشاره می‌کرد آلاسکا بود، جایی که قصد داشت برای چند ماه اونجا زندگی کنه تا آوریل 1992 میلادی. پس از 7 روز پیاده روی، کریستوفر به یک اتوبوس شهری رها شده در فیربنکس رسید. این وسیله نقلیه در دهه 1960 میلادی به اونجا منتقل شده بود تا پناهگاهی برای کارگران جاده‌ای باشه و پس از متوقف شدن پروژه همونجا رها شده بود. پس از دهه‌ها خالی موندن، حالا اتوبوس خونه کریستوفر شده. زندگی در طبیعت حتی با پناهگاهی که اتوبوس فراهم می‌کرد کار آسونی نبود. کریستوفر از طبیعت توت‌ها رو جمع می‌کرد، حیوانات محلی رو شکار می‌کرد و در یک مرحله حتی یک گوزن رو شکار کرد، اگرچه فقط تونست بخشی از گوشتش رو قبل از فاسد شدن بخوره. چند ماه بعد کریستوفر به گرسنگی بیشتر نزدیک می‌شد. تلاش کرد که به شهر برگرده. به رودخونه‌ای که از اون عبور کرده بود رفت و دید رودخونه به حدی پر آب شده که نمیتونست از اون عبور کنه. اون فهمید که در طبیعت گرفتار شده. به طور غم‌انگیزی، اگرچه کریستوفر نمیدونست راه نجات اون فقط در فاصله کوتاهی از اون قرار داشت، یعنی در فاصله فقط 800 متری اون. در طول رودخونه یک کابل عبور وجود داشت که کریستوفر میتونست از اون استفاده کنه تا به طرف دیگه رودخونه برسه. متاسفانه بدون نقشه و با دانش کم از منطقه هرگز نمیفهمید چقدر به راهی برای خروج نزدیک بود. کریستوفر ناامید به اتوبوس برگشت و یک یادداشت اونجا گذاشت: من به کمکتون نیاز دارم. زخمی، نزدیک به مرگ و خیلی ضعیف. من تنهام. این شوخی نیست. لطفاً همینجا بمونید تا منو نجات بدین. من نزدیک اینجا توت جمع میکنم و عصر برمیگردم. با تشکر، کریس مک‌کندلس. در طول هفته‌های بعد اون به تدریج از گرسنگی رنج میبرد. نظریه‌های مختلفی در مورد نحوه مرگ نهایی کریستوفر وجود داره. برخی معتقدن که ممکنه تصادفاً سم می‌خورده باشه که اون رو بسیار ضعیف کرده تا فقط بتونه غذا جمع کنه. دیگران معتقدن که اون به سادگی نمیتونست گیاهان یا حیوانات قابل خوردن کافی پیدا کنه. در نهایت این کمبود غذا بود که جونش رو گرفت. اون تا پایان دفترچه یادداشت رو نگه داشت و هر روز چند کلمه مختصر نوشت. برای 100مین روز در طبیعت تصویر تیره‌ای رو ترسیم میکنه. روز 100 ساختمش، اما در ضعیفترین حالت زندگی. مرگ به عنوان تهدید جدی پیش روی منه. خیلی ضعیف برای پیاده روی در خارج از اتوبوس. واقعاً در طبیعت گیر افتادم. هیچ شکاری نیست. هیچ ورودی برای روز 13 وجود نداره. احتمالاً این همون روزیه که کریستوفر درگذشت. تنها 19 روز بعد شکارچیان با جسد اون در اتوبوس برخورد و پلیس رو خبر کردن. با بررسی دقیق نوشته ها و وسایل کریستوفر، داستان غم‌انگیز کاملا آشکار شد. از زمان مرگ کریستوفر مک‌کندلس این روایت غم‌انگیز در سراسر جهان بازگو شده. کتاب‌های متعددی در این باره نوشته شده و در سال 2007 داستان اون به یک فیلم بسیار موفق تبدیل شد. هزاران نفر از مردم بیان کردند که با داستان کریستوفر ارتباط برقرار کرده و نشون دهنده تمایل اونها به زندگی آزادتر، فرار از محدودیت‌های جامعه یا ارتباط مجدد با طبیعت و حیات وحش بوده. در عین حال اقدامات اون مورد انتقاد هم قرار گرفته. برخی از مردم از جمله بومیان آلاسکا که در نزدیکی مسیر استامپید زندگی میکنن، اون رو نادان و ساده‌لوح توصیف میکنن. اونها اشاره میکنن که کریستوفر بسیار کم تجربه بود و برای زندگی در طبیعت به اندازه کافی آماده نشده بود و دیدگاهش برای زندگی نسبت به دانش و توانایی‌هاش واقعی نبود. هیچ چیزی میراث پیچیده کریستوفر رو بهتر از اتوبوسی که در زمان اقامتش در حیات وحش از اون به عنوان پناهگاه استفاده میکرد نشون نمیده. این اتوبوس چندین سال پس از مرگش در مسیر استامپید باقی موند و در این مدت به جاذبه محبوب برای افرادی که داستان کریستوفر رو شنیده بودن تبدیل شد. هر سال صدها نفر به بازدید از اون می رفتن. نوشته هایی رو روی بدنه اتوبوس می نوشتن و اشیا و پیام هایی به یاد کریستوفر مک‌کندلس از خودشون اونجا می زاشتن. اما رسیدن به اتوبوس آسون نبود. بسیاری از بازدید کنندگان در تلاش برای پیدا کردن اتوبوس
دچار مشکل شدن. بعضی به سادگی برای این پیاده روی آماده نبودن و بعد از گم شدن در مسیر نیاز به نجات داشتن. دیگران به اتوبوس رسیدن، اما دقیقاً مثل کریستوفر با بالا اومدن آب رودخونه پشت سرشون دسترسی اونها به شهر قطع میشد. در سال 2001 بازدید کننده هنگام تلاش برای عبور از رودخونه غرق شد. 9 سال بعد یک گردشگر دیگه هم در همون محل غرق شد. در این زمان پلیس محلی و جنگلبانان بخش قابل توجهی از بخت خودشون رو صرف نجات مردم از این مسیر می‌کردن و نتیجه گیری شد که باید کاری درباره اتوبوس انجام بشه. در ژوئن 2020 میلادی عملیاتی برای جابجایی اتوبوس انجام شد. اتوبوس از مسیر برداشته و به مکانی امن منتقل شد و سپس خونه دائمی خودش را در موزه شمال دانشگاه آلاسکا پیدا کرد. اونجا گردشگرانی که فلسفه کریستوفر رو تحسین میکنن میتونن بدون به خطر انداختن جونشون از اتوبوس بازدید کنن. میراث کریستوفر مک‌کندلس یک میراث غیر معموله. اون جوانی بسیار مستقل و شجاع بود که بر اساس قوانین خودش زندگی میکرد. اون برای کاری که میخواست انجام بده بسیار ایدئالگرا و کم تجربه بود، چیزی که در نهایت سرنوشت اون رو رقم زد. اگرچه سرنوشت اون غم انگیزه، اما برای بسیاری الهام بخش بوده و برای برخی که تلاش کردن به سبک اون زندگی کنن مرگبار بوده. این بود داستان کریستوفر مک‌کندلس، جوانی که به دنبال آزادی و ارتباط دوباره با طبیعت بود. اما آیا بهای این آزادی بیش از حد سنگین نبود؟ حتما نظراتتون رو در بخش کامنت ها با ما به اشتراک بذارید و اگه از این ویدیو لذت بردید حتما لایک کنید و کانال ما رو برای داستان‌های واقعی بیشتر سابسکرایب کنید تا ویدیوی بعدی مراقب خودتون باشید، از ماجراجویی های زندگی لذت ببرید.